ایمان داریم که الله سبحانه و تعالی از برای هر یک قوم و ملت رسولان فرستاند. بسم الله. ونؤمن بأن الله تعالى بعث إلى الناس رسولا. و ایمان داریم که الله سبحانه و تعالی از برای مردم رسولان فرستاند. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. پیامبرانی که مژده دهنده یعنی مؤمنان را به خوشبختی دنیا و آخرت مژده میدهند و ترساننده کافران را به بدبختی دنیا و آخرت بیم میدهند تا بعد از پیامبران دلیل و حجت برای مردم بر الله باقی نماند و الله غالب است و در تدبیرش در حکمتش. شرح ایمان می آوریم بر اینکه الله سبحانه و تعالی مردم را اینگونه بیهوده و بیفایده خلق نکرده است، بلکه از برای آنها رسولان به حیث بیم دهنده یا بشارت دهنده فرستانیده است. هر کسی که اطاعت فرمان برداری نمود داخل بهشت میگردد، هر کسی که نافرمانی کرد داخل دوزخ میگردد. لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل، تا اینکه بعد فرستانیدن این رسالت بر مردم بر بالای الله حجت نکنند. و کان الله عزیزا حکیما، و الله سبحانه و تعالی عزیز و حکیم است، غالب است. این آیه کریمه رد بر جبری ها است که میگویند انسان در عملش مجبور است. چون که اگر انسان در عملش اگر مجبور می بود، رسولان دیگر نیاز نبود فرستادن بر رسولان و همچنین حجت قایم کردن بر بالای وی دیگر نیازی نبود. اما رسولان فرستاده شدند تا اینکه این حجتی که آنها میخواهند بکنند در روز قیامت این قطع بگردد. و همچنین این آیه رد بر آن کسانی است که میگن عذری بر جهل نیست، چون الله میفرماید رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی الله حجة بعد الرسل. این رسولان بیم دهنده هستند، انذار کننده هستند و بشارت دهنده هستند تا که از برای مردم در روز قیامت در نزد پروردگار حجت نباشد. از این مفهوم آیت برمی آید که اگر که رسولان نمی بودن، حجت آنها فرستانده نمی شد، بر مردم دلیل می شد در روز قیامت برای ابرا نمودن خودشان. و قول دولوس که در آن شک نیست، آنچه که نصوص و ادله دلالت بر آن میکند، انسان بر جهل عذر داده می شود. اگر منتسب بر اسلام باشد کار را انجام بدهد، اگر عمل کفری را انجام بدهد. اما اگر که منتسب بر اسلام نباشد، کافر باشد و حجت برای این بنده رسیدگی نباشد، قول راجح این است که در روز قیامت امتحان میگردد. سپس مأوای وی این بسوی جنت، این بسوی جهنم میگردد. رسلا مبشرین و منذرین، این رسولان بشارت دهنده بر سوی خیر، نیکویی و جنت و بیم دهنده از عذاب شدید جهنم. و الله میفرماید و این من امت الا خال فیها نذیر، یعنی از برای هر یک امت یک بیم دهنده حتما الله فرستانیدگی است، رسولان فرستندگی است. و ایمان داریم که اول این رسولان نوح علیه السلام بود و آخر آنها محمد صلی الله علیه و سلم اجمعین. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. و درست که ما وحی کردیم به سوی تو چگونه که به سوی نوح و غیرش وحی نمودیم. و بعد از نوح ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله و خاتم النبیین. و پیامبر پدر کسی از شما نبود، ولیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم و خاتم پیامبران، که اول رسولان این نوح علیه السلام است
دلیل از قرآن چگونه که تلاوت کرده شد این اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح و النبیین من بعده. با درست که ما بر تو وحی کردیم و پیش از پیامبران وحی کردیم از نوح و کسانی که بعدی او بودن تا آن جایی که رسولا مبشرین. این وحی است، رسولان بشارت دهنده بر رسالت. این وحی بر رسالت است. اما وحی نبوه چگونه که پیش از پیامبر صلی الله علیه و سلام فرستانیده بود. به مانند آدم علیه السلام، علیکن وحی رسالت که در اینجا تأکید کرد رسولان مبشرین، رسولان بشارت دهنده، که اول رسولان این نوح علیه السلام بود چگونه که ذکر شد. و از دیگر دلایل قول الله سبحانه و تعالی که می‌فرماید استعیذ بالله ولقد ارسلنا نوحا و ابراهیم و جعلنا فی ذریتهما النبوة والکتاب. به درستی که ما فرستادیم نوح علیه السلام را و ابراهیم را و در ذریه اینها نبوت و کتابت را فرستادیم. الله سبحانه و تعالی در اینجا ذکر نمود فرستاندن نوح علیه السلام و ابراهیم علیهم السلام را و نبوت و کتاب در ذریت آنها. این دلالت بر آن میکند که اولین رسول یا اینکه پیش از نوح علیه السلام یگان رسول نبود. از این آیت برمی آید که چگونه که بعضی از کسان دعوا میکنند که ادریس علیه السلام پیش از نوح بود یا که بابای نوح علیه السلام بود، این قول باطل است. چون این قول باطل دلالت کننده بر آن میکند که پیش از نوح یگان رسول دیگری بود است. این مخالف سخن کلام الله سبحانه و تعالی است و هر کس گمان نماید که ادریس پیش از نوح بود در اینجا خطا کرده است، خطای عظیم کرده است. اگر این قول از اجتهادی اگر که بعضی از علما نمی بود، ما می گفتیم که این قول تکذیب بر قرآن است. اما سنت همچنین بیانگر اون است که نوح علیه السلام اولین رسول است، چون که در حدیث شفاعت متفق علیه است. امام بخاری و مسلم این حدیث رو روایت نمایند که در روز قیامت میگه که انهم یاتون الی نوح، اولین کسی که نزدش میروند این نوح است. و نعمتی که الله سبحانه و تعالی به نوح علیه السلام داده بود و ذکر میکنند که وای اولین رسول است، الله او را فرستاند به اهل زمین. این حدیث شفاعت قول صریح است. اول رسولان این نوح علیه السلام است و آخری رسولان این محمد صلی الله علیه و سلم است. و دلیل قول الله سبحانه و تعالی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله، ولکن پیامبر رسول الله است و خاتم پیامبران است. و آیت در اینجا بین نبی و رسول جمع کرد. رسول الله و خاتم النبیین، رسول الله است و خاتم پیامبران است. و خاتم النبیین، چون بعد این رسالت رسول و نبی خاتم نبیین دیگر کسی دعوای نبوت رو کرده نمیتواند. این دلیل قطعی است و هر کسی که دعوای رسالت یا نبوت رو کرد باید دروغگو است، در این قولش باید کافر است، تکذیب کننده قرآن و سنت است. و اینکه خاتم پیامبران است دلالت بر آن میکند شریعت وی صلاحیت تمام زمان و مکان را دارد تا روز قیامت. یعنی این پیامبر صلی الله علیه و سلم فرستانیده شد با شریعتی که تا روز قیامت صلاحیت دارد و چیزی از این قرآن تغییر نمی‌یابد. تمام مسئله های دنیا و آخرت بنده را حل و فصل می نماید. یک صلاحیت تمام زمان و مکان را دارد و پیوستن با این دین، تمسک جستن با دین انسان را صالح نیکو می‌گرداند، دینش را و دنیاش را. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليه.